سلام. به ویدیو آخرمون از معرفی کارت تاروت خوش اومدین. تو این ویدیو دسته سکه ها رو میخوایم معرفی کنیم. سکه ها نماد عنصر خاک هستن و به لحاظ زمانی کارت هایی هستن که زمان طولانی تری رو اشاره میکنن، به سالها اشاره میکنن و ماهایی که عنصر خاک هستن ماه اردیبهشت، دی و شهریور هستن. آدم هایی که توی این ماه متولد میشن هم چون عنصر خاک دارن صبورانه تر، آهسته تر حرکت میکنن، تصمیم میگیرن تو زندگیشون. اوکی، بعد از این توضیح مختصر شروع کنیم به معرفی کارت های تاروت. آس سکه مثل بقیه آس‌ها یک شروع، فرصت، پیشنهاد، منتها اینجا پیشنهاد یا فرصتی که مربوط به چیزهای ملموس دنیوی میشه. میتونه میراث، شغل جدید، شروع‌های مالی رو اشاره کنه، وارد شدن به دوران پر از رفاه رو اشاره کنه، یا یک قدمی، فرصتی که ملموس هست. کارت شماره 2 چرخه بی نهایت رو اینجا میبینیم. یه آدمی که دو تا سکه رو داره بالا پایین میکنه. در واقع چرخه بی نهایت رو اینجا میبینیم. آدمی هست که به نظر میاد داره سعی میکنه تعادلش حفظ کنه. پشتش دریای مواج هست. اینجا این کارت یک دوران باطل، یک چرخه باطل رو نشون میده. اینکه مواج شدن تو زندگی، بیش از یک چیز رو اداره کردن در آن واحد، یا مشغول شدن بیش از حد و در چرخه عادت حبس شدن. پس اینجا یه آدمی هستش که دو چیز رو یا بیشتر از یک چیز رو در آن واحد داره اداره میکنه و این کنترل کردن سخت هستش. دریا رو میبینیم که مواجه، به سختی داره تعادلش رو حفظ میکنه. در زمینه احساسی اگه این کارت بیاد میتونیم بگیم که پارتنر دو دل هست. یه لحظه مثلا میخواد قدم برداره ولی از این طرف خودش عقب میکشه، احساساتش رو داره سعی میکنه که توی تعادل نگه داره. یا اینکه بسته به کارت اطرافش بین کسی که ریدینگ رو داره گوش میده و کس دیگه ای داره تعادل برقرار میکنه، یعنی دو نفر رو در آن واحد داره اداره میکنه. ستایی سکه. ستایی سکه به معنی بزرگ شدن، یاد گرفتن، کار گروهی. و اینجا 3 نفر هستن که در حال صحبت هستن. به نظر میاد که یکیش بنا هست یا داره این عمارت رو داره درست میکنه، یه کاری انجام میده و اون دوتای دیگه دارن راجبش حرف میزنن، با هم دارن حرف میزنن. این ستای سکه به محیط کار، به اطرافیان، دوستان، کسایی که رابطه دوستانه کاری میتونین داشته باشین نشون میده. کارت مثبتی هستش در زمینه رابطه، اینکه پارتنر میخواد رابطه رو بهتر بکنه رو نشون میده. و در زمینه زندگی عادی یا کاری میتونیم بگیم که یک ارائه یه اثر جدید، یک کار گروهی و کاری که نتیجه مثبت داره و 3 نفر در آن واحد یا بیشتر از 1 نفر از اون نفی خواهند برد. در واقع چهارتای سکه. اینجا یه آدم میبینیم که 2 تا سکه زیر پاش محکم نگه داشته، یه سکه رو سرش، یه سکه هم محکم تو سینه‌اش نگه داشته.
قیافه عبوسی داره، یعنی به من نزدیک نشو، سفت و سخت سکه هاشو چسبیده. خب تو درجه اول تو ظاهر کارت که میبینیم احتمالاً خساست رو نشون میده، درسته؟ این کارت ترس از دست دادن رو نشون میده، مخفی کردن، رد کردن و بی حرکتی، محافظه کار بودن رو نشون میده. کسی هستش که احساسش رو بروز نمیده یا یک چیزی رو قایم میکنه، یا اینکه خساست هست تو این کارت، چیزی نمیخواد شیر بکنه از خودش به این شکل. 5 تا سکه. اینجا یه آدم میبینیم پاش شکسته، تو برف و بوران دارن میرن، دنبال زنه افتاده، زنه هم داره میره و از ظاهر این دوتا کاراکتر کاملا فقر رو میشه دید. 5 تا سکه به معنی فقر مادی و معنوی هستش، به ناقص بودن، به گرسنگی روحی، به مشکلات مالی، کمبود اعتماد به نفس و از دست دادن همه چیز اشاره میکنه. اینجا معمولا تو ریدینگ ها طبق تجربه جدایی که مرد باعثش شده، یه کاری کرده که طرف داره گذاشته داره میره و خودش هم تنها و بیکس مونده، حس تنهایی، حس فقر همین روحی رو داره حس میکنه. اوکی، بریم ردیف بعدی. کارت 6 تا سکه. اینجا یه حاتم تایی میبینیم، یه کسی که با ترازو سکه ها رو وزن میکنه و به آدمای فقیر داره پخش میکنه. این کارت دست و دل باز بودن، هدیه گرفتن، قرض ادا کردن، دادن یا گرفتن، کمکی که میخواستی رو به دست میاری و صاحب پولی فراتر از احتیاج شدن. دوستان این کارت مثبتیه، کارت غنی شدن و در حدی غنی که بتونی با بقیه اینو شیر کنی. منتها در زمینه عشقی خیلی کارت خوبی نیست، به معنی از بالا به پایین نگاه کردن یا اینکه پارتنر خورده تیکه تیکه عشق و احساس نثار طرف مقابل میکنه، خیلی با نگاه از بالا به پایین غرورآمیز. مثلا اینکه کسی که داریم براش ریدینگ انجام میدیم مثلا میگه من 5 تا مسیج 10 تا مسیج میدم، از 10 تا مسیجم و 1-2 تاشو جواب میده. این نمونه رفتار این کارت هست. اوکی، 7 تا سکه. یه آدمی هستش که سکه هاشو جمع کرده، زمین خوش شخم زده، فارسی هم یادم رفته، شخم زده و منتظره که کاشته هاش میوه هاش در واقع رسیده بشن. این به معنی صبر کردن، منتظر پول بودن، منتظر نتیجه بودن، اهداف بلند مدت داشتن و پروژه‌هایی که وعده برای آینده میده. پس این کارت صبریه، کارت صبر برای کاشته ها، یعنی صبر برای برداشت محصول، صبر برای نتیجه گرفتن از پروژه‌هایی که قبلتر انجام شده. در زمینه عشقی هم باز اینجا پارتنری هستش که هیچ اقدامی انجام نمیده و منتظر اینه که زمان چی نشون میده و شاید هم جنبه‌های مادی زندگیش رو تو اولویتش قرار داده که باعث تأثیر هم داره توی زندگی عشقش. 8 تا سکه. یه آدمی هستش که در حال کار کردن هستش. اینجا یه آدمی ترسیم کردن که در حال به مرحله استادی رسیدن و یاد گرفتن، مستر گرفتن هستش. اینجا دستای مشغول، کارآموزی، تلاش کردن، تمرکز کردن، از کار خود لذت بردن و به پایان پروژه نزدیک شدن را اشاره میکنه.
تو ریدینگی که مثلا میگیم چه اتفاقاتی قرار بیفته، این کارت میاد یعنی تو بیزی خواهی بود، مشغول کاری خواهی بود و از این کار لذت خواهی برد. تو زمینه عشقی احساسی برای پارتنر وقتی این کارت میاد یعنی پارتنر خودش رو داده به کار و زندگی و پیشرفت حرفه‌ایش. 9 تا سکه. اینجا چی میبینیم؟ یه زنی که خیلی با نازه، یه پرنده خوشگل داره رو دستش، سکه ها پشت سرش، یه باغ پر از میوه، پر از انگور پشت سرش هستش. نشون میده که چقدر ثروتمنده و چقدر تو رفاه داره زندگی میکنه و میدرخشه. این کارت به معنی امنیت مالی، زندگی لوکس و پر از رفاه، شانس، استقلال مالی و برای خود کافی بودن. ممکنه تو ریدینگ بیاد در مورد کیس احساسی این کارت میاد یعنی که شما رو این شکلی میبینه، کسی که تو رفاه، صرفا مادی نیست این رفاه، ولی کسی هستش که برای خودش کافی هست، خودش خوشحاله تو زندگیش. به این شکل 10 تا سکه. 10 تا بین مثل 10 تا جام اینجا هم کامل شدن رو نشون میده. یه خانواده‌ای که دور هم جمع شدن، بزرگتره خانواده، کوچیک‌ترها همه با هم و خونه زندگیشون هم کاملا مرفه دیده میشه. اینجا ثبات مادی، ثروت و میراث، بی‌غم بودن، موفقیت مالی و ترفیع رو نشون میده. به پرستیژ رسیدن خانواده رو نشون میده و دوران جدید مالی. پس به لحاظ مادی و مالی بسیار کارت مثبتی هستش، یعنی کامل شدن به لحاظ مالی به اون درجه از ثروت که میخواد رسیدن. به لحاظ عشقی هم باز کارت بسیار مثبتی هستش. اوکی، میرسیم به کارتای درباریون سکه ها. به این شکل بیارم جلو. نوباوه یا پرنس سکه، فرصت، شانس، پیشنهاد، کار جدید، فرصت مالی، پسر یه مرد ثروتمند و اخبار کاری و مالی اشاره میکنه. اینجا تو ریدینگ ها من برای کسایی که بچه سال هستن، یعنی برای تینیجر هایی که کنجکاو هستن راجع به زندگی، این کارت خیلی اومده قشنگ، یعنی رپرزنتشون کرده. کنجکاوی خیلی نشون میده این کارت. شوالیه سکه. شوالیه هستش که بین بقیه شوالیه ها بیشتر میپسندیمش برای اینکه درسته که دیر حرکت میکنه، دیر قدم برمیداره، ولی بعد از مدتی فکر کردن، سبکسنگی کردن و تصمیم قاطعانه یه قدمی رو برمیداره. انتظار فعالانه، پیشنهاد، مصمم بودن، اخبار پولی، به متخصص تبدیل شدن، از دانش آموزی به زندگی کاری قدم برداشتن و یک حمله درست در راستای اهداف برداشتن و از رکود به تحرک رسیدن. پس این کارت به معنی که اوکی دوران رکود داشتیم ولی الان دیگه قدم درست حسابی و قدم رو به جلو خواهیم داشت. به لحاظ کاری کاملا مثبته، به لحاظ عشقی هم خیلی مثبته و برای اگه ریدینگ انجام بدیم کی وارد زندگی میشه، شخصی با این خصوصیات متولد اردیبهشت دی یا شهریور، میتونه یکی از این ماها باشه و یه قدم ملموس از یک پارتنر رو هم نشون میده. ملکه سکه. ملکه سکه میگه به قله خیلی نزدیک هستی، به موفقیت، فراوانی، پرستیژ، زندگی خوب اشاره میکنه. خبر، یک مژده یا هدف بزرگ رو نشون میده.
ملکه سکه یه ملکی هستش که خیلی توانمنده، فکر اقتصادی داره، کار و زندگی داره بر خودش، متکی به خودش هستش، روی پای خودش وایستاده، ولی به لحاظ احساسی خیلی به لحاظ عشقی خوشبختی رو اونجوری که خواسته تجربه نکرده تو زندگیش. نه بگم منتظر یه عشقیه، یه حالت غمناکی داره این ملکمون. تو ریدینگی که در زمینه عشقی میاد، یعنی پارتنر شما رو اینجوری میبینه: ثروتمند ولی یکم اندوهناک، منتظر. تو زمینه کاری، مالی یا آینده، اتفاقات آینده، اخبار خوب رو اشاره میکنه، موفقیت و پرستیژ و به لحاظ مالی خیلی به امکانات زیادی رسیدن رو نشون میده. و نهایتا کارت شاه سکه. شاه سکه مردی که فکر اقتصادی داره، تاجر، بازم عنصر خاک رو اشاره میکنه، به موفقیت و وفور نعمت اشاره میکنه، به معنی اینی که به قدرت میرسی، به حد اعلی میرسی، و یا اینکه به یه مرد ثروتمند اشاره میکنه. توی ریدینگ ها دوستان اگه از کارت درباریون بیاد، برای اینکه مطمئن بشیم که به یه کاراکتر خاصی اشاره میکنه یا به ویژگی اون کاراکتر مطرح اینجا، مثلا تو ریدینگی که میپرسیم چه اتفاقاتی قرار بیفته و شاه سکه برامون اومد، من میخوام بدونم این شاه آیا من با یه مردی ثروتمند یا صاحب عنصر خاک مواجه میشم؟ تو این ریدینگ من تاثیرگذار دقیق خواهد بود، یا اینکه نه معنی این کارت اینجا به من به موفقیت و به وفور نعمت رسیدن رو اشاره میکنه. من اگه اینو میخوام بدونم، یه دونه کارت دیگه میکشم که اگه دوباره یه کاراکتری، هر نوع کاراکتری از هر عنصری بیاد اینجا، من میفهمم که بله همچین آدمی، من به یه آدم مواجه خواهم بود. اینجوری خب آمادگی بیشتری داره ذهنم که اوکی من همچین آدمی ممکنه مواجه بشم و بسته به کارت اطرافش بله این اتفاقات ممکنه بینمون بیفته. این انرژی ها رد و بدل بشه و خلاصه هدفمون که آماده شدن برای آینده هست رو اینجوری تامین کنیم، برطرف کنیم. اوکی دوستان، ریدینگ سکه هم به پایان رسید و تمام کارت تاروت رو بررسی کردیم. امیدوارم که مفید باشه واسهتون. لطفاً اگه دوست داشتین لایک و سابسکرایب یادتون نره. من اینو هیچ وقت نمیگفتم تو ویدیوم و میبینم که هیچ کس اصلا سابسکرایب نمیکنه. منم فکر کنم خب این ویدیو به درد کسی نمیخوره لابد و ویدیو دیگه نمیذارم. اگه که ببینم توجهی میشه خب 100% ریدینگ های دیگه هم و متنوع‌تر هم انجام میدم. هدفم اینه که تو ویدیو بعدی یک ویدیو برای انجام ریدینگ، چجوری ریدینگ انجام بدیم، چجوری بار بزنیم کارت رو، چجوری کارت رو تمیز کنیم، اینو انجام بدیم. یه ویدیو این شکلی داشته باشیم و بعدش هم ریدینگ های واقعی خواهیم داشت که برای شعور جمعی هم ریدینگ خواهد بود و هم من موقع ریدینگ انجام دادن کارت رو دقیق هم اسمشون رو میگم، هم معنیشون رو، چرا من این تفسیر رو کردم از این چیدمان کارتا که بشه ازش یاد گرفت. امیدوارم که تو ویدیو بعدی ببینمتون. خداحافظ.